کشور ایران 9% ثروت جهان رو داره و فقط 1% جمعیت جهان رو. اگر فردا کسی در خیابانها بخواهد داد بزند، برای ایدئولوژی دیگه داد نمیزن، برای مذهبم داد نمیزن. اگر کسی به خیابانها بریزه، برای فقر داد میزنه. اگر تعداد فقرا زیاد بشن، اغنیا امنیت نخواهند داشت. پس بیاید پای کار، نه برای که آدم‌های دلسوزی هستید مردم ایران، نه برای که اون طرف میخوان بهتون پاداش بدن، برای که بتونید از خونه هاتون بیاید بیرون، برای که بتونید تا سر کوچه برید چیزی خرید کنید و برگردید. از کسی بشنوید که داخل زندان‌ها و مخصوصاً در بخش زنان زندان‌ها میره. من یه اعتقاد دارم، میگم زن عمود خیمه زندگیه. اگر عمود زدن خیمه میریزه. هرچی خیمه بزرگتر، فرو ریختنش و آسیبش بیشتر. وقتی من در زندان‌ها میبینم مادری بچه 9 ماهش تو بند بغلشه، من دیگه نه برای اون مادر و نه برای اون بچه دیگه آینده متصور نیستم.